برای غفلت بیشتر کسته بودی که مردمی ازمو جوانهای ازمو چی زن و چی مرد چی دختر و جوان در غفلت مبتلاه مقصد زندگی از خود خورا متوجه نیه و در دنیا پرستی در رنگارنگی دنیا مبتلا شده و خیال منه که همین زندگی ظاهری مبتلا هستی و مصروف هستی این زندگیه. مثال مو برادران موردید وقتی که دمانه زی قطر ایرلاینز که میمدید در دوها ما یک ویدیو هم دادم واقعا بریم جای تعجب بود که مسافرها یکش یک طرف مورفت یکش یک طرف مورفت یک کدبیک خو مورفت بگیش کشته بود یک جای رایی بود. همونجا یک لحظه در فکر مندم که مو هم تمام مسافری در این دنیا مسافر هستیم و وقت هم عزیزان ما بارها هر سال که ما هم در خدمت شما زن وقت ٹایم هم بسیار تیز پاس شده رایه یعنی تیر شده رایه و ما و شما عمرهای مدرو کوتاه شده و عمرهای مدرو تیر شده رایه و نزدیک به قبر بشیم. لذا باید کوشش کنی که زندگی خوره عمر خوره ایج خوره خاصنی جوانا که بعضی هسته در بیهودگی تیر نشده دیمو در برای دنیاوی لایف خو چقدر مو اهتمام منی منصوبه بندی منی پلانینگ منی که با این ما دنیزی مقصد رسیدنی استم دنیزی تارگت باید برسم اونایی که انجینیر مثلا تو پر انجینیرینگ میخوانه باید ما دنیزی تارگت برسم. خب در استرالیا هم سابجکت زیاده دیگه حتی بعضی ها رو کوی مونن مثلا شمور که کوی کدا در کجای بودن که باید روی نو جوان شما بینید کس دیگه بودن ترا که نو جوانار باید از برای فیل چی بگین که آینده اینا چی کار کنه یعنی یک مقصد چی انتر فضول آیا برن دکان قصاب کار کنه مثلا یا نه گو دنیا استرالیا اپورتونیتیز زیاد است باید از اونها استفاده کنه. لذا بعضی قدر اهتمام برای دنیای خوب و ضروریه انسان باید هم برای دنیا خوب تازی فکرات داشته باشه سست انسان نباشه تگ نباشه انسان لیزی انسان خداش بیزاره اونایی که تنبله در زبان فارسی میگه هیچ تا خوبه لیکن در حساب آخرت هم چرا میتر اهتمام نمونی چرا در حساب او دنیای خود چرا دقام شینیه که برنامه ریزی کنی پلانینگ کنی منصوبه بندی کنی آینده خود توخ کنی که چیکار میشه چی نمیشه دبریزی مو شما زیاتر مردم از مو بلکه دنیا طرفش توجه نمونه عزیزان من. چرا توجه نمونه؟ عوامل چیه؟ علتهای چیه؟ ریزن چیه؟ که مو شما در یک قدر غفلت مبتلا شدید یک قدر خود خورمو بیزی کده در دنیا که اصلا وقت شاید بلاو نشنه که یک قطره درباره امروز آخرت خود سوچ کنی والآخرت خیر و ابقا آخرت مگه که باقی ممنعنی و چیزی که برای همیشه مندنی است و آخرت. لذا آخرت زندگی ابدی خورمو بیشتر توجه نمیدیم خاصا در این ملکها زیاد چمو در خطر روبرو هستین و خدا نخواسته در هلاکت روبرو هستین مو آمار که ما گیرز مو یا اطلاعات که ما مردمار که میشنویم جوانها یعنی اگر بابا گو ما اینجا میگم در غمش نشد باور که نزگیر شما رو و شما زیموار هستین خاصا پدرها که نای مرگوش مونه پدرها زیموار هسته که برای بچهای خود چیکار نمونه. خب ما مایم از میخواستم از این بگم که انسان عوامل غفلت چیه؟ یکی از ریزن غفلت که برای بعضیا گفتم در کویته مثال ماه مبارک رمضان که خدمت مؤمنین بودم گفتم صرف کدوی خو یعنی ٹایم خوره عمر خوره زندگی خود طرف از ما توجه کنیار زندگی از خود خوره در بیهوده چیزا در فضول چیزا که است یه ٹایم دادو مثلا حالی خب ما اونجا مثال زدم در اونجا دیگه نه پبجی که بازی نبرادرها یا جوانا خب 4 گنٹه 5 گنٹه 6 گنٹه یا لودو بازی نه یا دیگه گیم ها که علیم ده فوتبال که است 400 500 باید که است وره باید بیرسه چند نفر. خب بعضیا البته بعضیا انترتینمنت بازی نه 1 گنٹه نیم گنٹه خب صحیحه بعد از کار خسته میشه پینتینگ منه پینچاره بیچاره او ما 1 نیم گنٹه بازی نه سرشی کم زر در گرفته پروا نداره لیکن که واقعا عمر خود صرف کنه و ضایع کنه در منی گنٹه ها ما خو مگم دیو نشده یا مریضه یا باید بره فوراً که دکتر بره یک پبجی نیه یا خو یک بلوک دیگه گیمز هم است دیگه یا یک بلوک دیگه کارهای دیگه که انسان ٹایم خو بره ضایع کنه کم سے کم لازم کم انسان سوچ کنه که ما کی درو امی کار فضول رو بیهوده رو انجام میدم
چیکار میشه درو هر نفس که خداوند متعال مر نعمت بیونه نعمت د سانس از من که مورا مایه درو خب ما درو نزدیک شدم طرف قبر طرف مردو طرف دنیا طرف آخرت چیکار مونی خدام زی دنیا خود تو سوچ کو برا تو دینی نیسته مذهبی نیسته تو ریلیجیس خوش نداره و یک طرف خب دمزی تو چیکاری دمزی دنیا خود درو دزی 4 گنٹه 5 گنٹه علما اسم باور کن عزیزان اینقدر تایم اکسپنسیو ہے اینقدر تایم مهم است برای علما آیت الله علامه طباطبایی رحمت الله علیه که کتاب تفسیر المیزان که نوشت بعد از اهل بیت بسیار عجیب کتاب او برادران بعضی شنیده وقتی که درو لیکایی مونه نقطه گذاری نمونه یعنی هر لفظ که لیکایی نقطه نمیزنه گفت چرا نقطه نمیلی گفت ما حساب کردم اگر ما روز یعنی قص لیکایی کنم نقطه اگر ما بیزدم بعد از بعد اگر ما نقطه بیزدم دیگه حساب بونه انسان بعض اوقات بریز ما روزی مثال کے طور پر میگم بریز ما 1 گنٹه تایم کم بچت میشه سیف میشه تایم ما اگر ما نقطه گذاری کنم چقدر اهمه آیت الله بهجت بزرگوار وقتی که چشت میشد چیم که بچهش میگم خاو که میکرد گفت اگر ما دراز کشید چون قوم بسیار گرمیه دیگه اگر خاو کنم بس خاو میکرد انسان اینتر خاو موره مو میتری خاو موری 2 گنٹه 3 گنٹه آیت الله بهجت از خاطر اینکه تایم ضایع نشه 6 دقیقه خاو میکرد برای 5 منت ولی اینقدر تایم را زندگی را اهتمام شی میکرد که بای ما چرا زندگی خود تباه و برباد کنم ام از لحاظ دنیوی ام از لحاظ اخروی چرا ما کتاب مطالعه نکنم چرا ما یگو نو چیز یاد نکنم مانندی که از بیرونی بوده داخل مال بیرونی بوده یا گمزی بزرگوارا بودن ساینسدانا چه می آخرین مرکش یک فقیه مایا دبری سر بالینی سرشی ساده میشنه که درو آل پرسان کنه عیادت چی کنه مگه اشیامو تیم البیرونی فقیه سوال شرعی پرسان مونه فقیه مگه بابا تو رایی دیگه چند دیر بعد 1 گنٹه 2 گنٹه بعد تو ممری مگه نه از اینکه ما عالم برم خوبه یا جاهل برم خوبه چقدر دید دایرکشن اف مو تینک میگن دال کم انگلیش قیلا کن تا اینا متوجه شنه دایرکشن سوچی از آدم چقدر فرق مونه که ما ادب دایرکشن سوچی از ما محدودیت لیمیتیشن چی کسته دزیه که ما گفته از برادر جوانار که ما امروز میگرنم باید بوره 4 گنٹه 5 گنٹه بعضی ها 8 گنٹه تایم گذاره لذا امام مایا چی میگم یکی از نشانی های غفلت یکی انسان عمر خوره در چیزهای صرف کنه که هیچ سود و هیچ بنفیت برای ازو نداره هیچ فایده نداره در اونش صرف کنه و ویلای برای ازمو جوانای ازمو علما 4 گنٹه خواب مونه از من 4 گنٹه 24 گنٹه 20 گنٹهش زحمت میکشن اونایی که به مقام ها رسیدن اونایی که حتی دمزی دنیوی مسائل ها که رسیده آخه زی تلفون زی یک صلوات بخوان محمد الله و علی اکرام نمون لذا علما بعد از علما 4 گنٹه خواب مونه 20 گنٹه دیگهش بیدار مونه تا که یه چیز حاصل کنه و مردم را بیده سوشال یعنی سوشال زندگی داره مردم رو برای خدمت چی کنه ما چی کار نی 4 گنٹه بیدار 20 گنٹه شاید خواب کنی شما تایم خور کیسه باید منیج کنین اگر تایم خور توخ کنی کم زر سوچ کنی شاید از صبح تا شور که ما خوابونی 11 بجه 12 بجه 1 بجه چقدر شما تایم خور منیج مونین شما چقدر د فضول د وست مونین تایم خوره این واقعا خور سوچ کنی عاقل انسان میه اما کسی که لاجیک کم زر د دماغ شیشته باشه اما میتر کار مونه امیر المؤمنین علیه السلام ما میفرماید کفا بالرجل غفلتا ایزی عمره فی ما لا ینجیه کفایت مونه برای شخصی که غافل باشه در امور زندگی خود صرف کنه که لا ینجیه نجات شیر نمیده نه نجات دنیوی نه نجات لایفی اخروی شیره و ممتنین کنی باز در تعبیر دیگر ما امام میگه که کفا بالمرء غفلتا ایسرف همته یعنی پاس کنه یسرف یعنی پاسینگ پاس کنه یسرف همته فی ما لا یعنیه که دزو مربوط نیه د کارهای صرف کنه که دزو اصلا مربوطش نیه خب ما جوانها رو مؤمن کردیم دیگه نماز خو یک لبیل تو دعاها رو یک لبیل تو آخرت خو یک لبیل دمزی کارهای دنیوی خو یک بلوک تایم مضایع مونی گنٹه ولی وقتی بیا گو درس بخوانی یا گو واعظ و نصیحت دانا مگر مچ ولی واعظ مور خوش مای بچاره میر ما دیدم
لیکن اگر وہ فیلم تو کنه یگو هالیوود فیلم تو کنه یگو اکشن فیلم تو کنه یگو مووی یا گیم به خدا اگر خوشی باید. چرا؟ چون که مو ساخت خوره امو استرکچر اف باڈی خوره اور مو میتر جور کده مالا اونجیه. چرا عزیزانی من برادرانی من و زندگی خود مودایی چیز صرف کنی. بعضی اوقات ما خود ما برها سوچ کنم که صبح بار میشه اینا رو دار شده من بیخینج روزا کوتاه است ما د دار وحشت کردم به خدا د دار زمیش ما بیخین د ترس خوردم ای درو صبح میشه روز شام میشه یه روز زود رو رایه یعنی ما هم یار گو کار خوب باید کنه انسان بریز خود خوب بری یگو دیگه افراد ها مردم کجایه استفاده کنه یگو سوال یگو جواب یگو کلاس یگو چیز هر چیز که میشه نه اقدر مو بیزی کرده د دنیا خود خور از من از آخرت غافل هستیم. یک دیگهش مختصر میگم اولش ایمپورتنت بود اول نشی یک دیگهش بگم ختم کنم. همنشینی با فاسدان عزیزان من خاصا جوانهای و گوشتمون در امور دوستای بد امروز که خراب کرده جوانها را دوستای بد. دوست فقط اینی که بگی این دوست کدی دوسته نه خودی موبایل هم دوست انسان جور میشه سوشل میدیا هم دوست انسان جور میشه گیمز هم دوست انسان جور میشه انوایرمنت هم دوست انسان جور میشه و اینها هم زندگی انسانها را تباه و برباد کرده. الغفلتو ترک المسجد و طاعت المفسد طاعتک المفسد. غفلت یکی مسجد را رها کنه و مفسد را کست اطاعت شده و امروز مومی کارمونی مفسدار مو اطاعت شمونی دیگه. مفسد کی؟ مفسد فقط دوست نیه بعض اوقات. مفسد یعنی موبایله اگر غلط یوز شد. مفسد یعنی تیویه. مفسد یعنی میدیایه. مفسد اونو گیمز است که مو تایم خدای من زانی من برادرانی من. لذا اینا غفلت وای. خیال نکنی که مو شماها ما آمدم یک روایتی طور پر تشریفاتی دیدم گو مولا مایا بزموگا بز مو رای کده قرار نه زن ما از درونی درد خود رو برای شما میگم درو اما درد که می احساس منم امر در خدمت شما درو میگم و مردم از مو متوجه نی احتمال در اونایی که قدر در دنیا پرستی متوجه گبای از بر مسخرام کنه بیل مسخره کرد لیکن اشتار برای شما یک گنتیه که ترین که درو موره از منی از پرشی لاین که درو موره باید گاڑیاں روکشن تنگ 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 مش اگر رافتی تو اکسیدنت منی ما گنتی زدم حالا اگر رافتی نه رافتی کار است توی عزیزانی من برادرانی من و اونایی که گوش کنه دارم امیدوارم که پروردگار عالم مو شما را از زندگی پر از غفلت برمونه و مو زندگی از مو یک زندگی سالم جور میشه برای مشکلاتی که حل شونه برای حاجات از خانه که حاجات چه برآورده شونه و بسیار دیگه که التماس دعا کرده سه مرتبه یا مجیر با هم صلوات. بسم الله الرحمن الرحیم اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. پروردگار این قلیل عبادت و دعا از ما بکرمت قبول فرما. حاجات جمله مومنین مومنات حاجات اهل مجلس اونایی که التماس دعا کرده حاجاتشان را برآورده خیر بفرما. پروردگار حاجات این خانه را برآورده خیر بفرما. مشکلات این خانه را حل بفرما. پروردگار به حق محمد و آل محمد مسافرینی که در راه هستند بخیر و عافیت به منزل مقصودشان برسان. اونایی که بریجینگ ویزا دارن مشکلاتشان را حل بفرما. مشکلات ازدواج جوانها را حل بفرما. شهدای ما درجاتش عالی است عالی تر بفرما. گذشتگان از مو گذشتگان از این خانه از این مجلس که برادران تشریف دارن و غریق رحمت کو قرار بده. برای تمام اموات گذشتگان شهدا رحم الله من یقرأ الفاتحه مع الاخلاص والصلوات. اللهم صل علی محمد و آل